مرکز مطبوعات کمیته علوی فوق‌العاده تاجیکستان درباره نجات یک کودک 3 ساله در پایتخت خبر داد. بنا به گزارش نشر شده روز 27 مارس سال 2024 ساعت 14:50 به وقت محلی به قسم نوبتداری کمیته علوی فوق‌العاده تاجیکستان یک زن ساکن کوچه نعمت قره‌بایف بنای رقم 10 زنگ زده خبر داده است که در خانه‌اش تصادفاً پوشیده شده است و او دیگر به درون در آمدن نمیتواند. این زن با صدای استراب‌آمیز خبر داده است که دخترش 3 سالش در داخل خانه در مانده است. نجات بخشان از واحد مخصوص زودعمل ریاست ولایت‌های فوق‌العاده شهر دوشنبه به جای حادثه آمده در پی بررسی حالت پیش آمده به نتیجه رسیدند که کودک را نترسانند و به ریسک بیهوده دچار نکنند و از این رو باید توسط تیریزه وارد خانه شوند. نجات بخشان با استفاده از تجهیزات مخصوص کوهنوردی با دیوار بنای بسیار قبطه بالا برآمده از طریق تیریزه وارد منزل آن زن شدند و در خانه را از درون گشودند. گفته می شود احوال دخترچه خوب بود و به کمک طبی نیاز نداشت. نجات بخشان با مادر کودک درباره از هوشیاری و احتیاط بیشتر صحبت گذرانده تاکید کردند که به ویژه وقتی سخن درباره کودکان می رود باید از حد اکثر احتیاط کار گرفت.